این آقا اسمش هگله. هگل یه فیلسوف آلمانیه که به خاطر پیدا کردن یک راه حل برای کشف حقیقت معروفه. اسم اون راه حلش دیالکتیک بود. معنیش میشه یه جور گفتگو. حالا چرا پای آقای هگل رو به این ویدیو باز کردم؟ در ادامه توضیح میدم. Θα κάνουμε ένα τεστ. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το αντικείμενο. فیلم آلپس یا آلپ‌ها توی پرانتز کوههای آلپ که ترجمه دقیق ترش هست 4مین فیلم بلند یورگس لانتیموسه که توی جشنواره‌های مختلف جوایز زیادی گرفت. مثلا بهترین فیلم نامه از جشنواره ونیز رو گرفت، اما خیلی محدود بین مخاطبین سینما دیده شد. داستانش درباره یک گروه 4 نفر است که شغلشون اینه به جای آدم‌هایی که مردن زندگی میکنن. یعنی وقتی یکی میمیره یکی از این اعضا میره و یک مدت و تا وقتی که خانواده اون عزیز تازه از دست رفته به نبودنش عادت کنن و بتونن دوران سوگواری رو بگذرونن در کنار اونها و در نقش اون مرحوم زندگی میکنه. این 4 نفر یک روز تصمیم میگیرن اسم کوههای رشته کوه آلپ رو روی خودشون بذارن. چرا؟ چون معتقدن کوههای آلپ به خاطر بزرگی میتونن جای هر کوه دیگه‌ای رو توی دنیا بگیرن، اما کوههای دیگه نمیتونن جای کوههای بلند آلپ رو بگیرن. یک راننده آمبولانس که رهبر گروه، یک پرستار، یک ژیمناستیک کار و یک مربی ورزش گروه آلپس رو تشکیل میدن. قصه خیلی ساده است، مفهوم هم مشخص. آیا یک انسان به صرف انسان بودن میتونه جای یک انسان دیگر رو بگیره؟ خب جواب خیره. اما وقتی بپرسید چرا، با جواب هویت روبرو میشید. هویت یک انسان چیه؟ خاطره‌هاش، چهره و بدنش، افکارش، اخلاقش. آیا شما میتونید با کسب همه این اطلاعات هویت یک نفر دیگر رو داشته باشید؟ آیا میتونید هویت خودتون رو به عنوان یک انسان عوض بکنید؟ بیایید برگردیم به آقای هگل. گفتیم هگل یه نظریه داشت به نام دیالکتیک که برای کشف حقیقت ازش استفاده میکرد. دیالکتیک میگفت در درون هر چیزی یک تضاد وجود داره و این تضاد باعث میشه اون چیز تعریف بشه و البته همین تضاد باعث میشه مدام ماهیت اون چیز تغییر کنه. یعنی چی؟ فرض کنید یک تناقض فکری توی شما وجود داره. برای یک رفتار نمیتونید دقیق تصمیم بگیرید که درسته یا غلط. هم دلایلی دارید که درسته و هم دلایلی دارید که غلطه. همین تضاد و تناقض باعث میشه شما مدام و تا ابد به این مسئله فکر کنید و تا زمانی که بهش فکر میکنید شما در حال رشد در این مسئله هستید. در واقع همه چیز خاکستریه و ماهیت دنیا یعنی خوب و بد بودن، خیر و شر، چپ و راست، تز و آنتی تز باعث حرکت و رشد میشن. یعنی اگه همه چیز مشخصاً سیاه و سفید بود، هیچ رشدی و حرکتی معنا پیدا نمیکرد. تکلیف هر کسی با هر چیزی روشن بود دیگه. حالا توی این فیلم هم درگیر همین داستانیم. شخصیت‌های داستان ما تا وقتی که به عنوان یک انسان با یک هویت مشخص زندگی میکنن، نه سوالی دارن و نه حرکتی و نه رشدی. اما وقتی به واسطه شغلشون وارد هویت یک انسان دیگه میشن، در حقیقت وارد فلسفه دوالیسم هگل میشن. یعنی دو هویت متضاد یا متفاوت که باعث سوال و تنش احساسی و فکری میشه و البته همین تنش باعث شناخت عمیق‌تری از خود واقعیشون میشه. این میشه اولین تضاد فیلم، یعنی تضاد هویتی. اما دومین تضاد توی فیلم چیه؟ تضاد بین حقیقت و توهم حقیقت. آدم‌هایی که عزیزانشون رو از دست دادن با آدمی روبرو میشن که نقش اون عزیز رو بازی میکنه. این تضاد بین واقعیت مرگ و توهم حضور اون فرد از دست رفته باعث ایجاد سوال و حرکت به سمت شناخت بهتر و درک سوگواری و عبور از غم و اندوه میشه. سومین تضاد یا دیالکتیک فیلم چیه؟ واقعیت بین روابط انسان‌ها و نمایش رابطه ها. این هم یک تضاد دیگه است که باعث شناخت و رشد میشه. روابط واقعی احساسی و روابط نمایشی احساسی. وقتی شما با نمایش روابط عاطفی روبرو میشید، تازه روابط واقعی رو درک میکنید و میفهمید چیه. از دیدگاه فلسفه هگل که معتقد بود رشد و حرکت جهان بر اساس این سه مؤلفه یعنی تز، آنتی تز و سنتز هست، فیلم رو نگاه کردیم. تز و آنتی تز همون تناقض وجودی هستند و سنتز یعنی فرایند تغییر. اما حالا بیایم از دیدگاه یک فیلسوف بزرگ دیگه یعنی مارکس به فیلم نگاه کنیم.
مارکس بعد از هگل اومد و معتقد بود هگل درست میگه که تضاد باعث وجود تغییر و رشد بشر میشه، ولی اون تضاد درونی نیست و بیرونیه. یعنی تفاوت جایگاه اجتماعی و اقتصادی یا مبارزات طبقاتی و مادی و حکومت‌ها و سیاست‌ها هستند که اون تضادی که درون جامعه وجود داره رو به وجود میارن. در دیدگاه مارکس روابط اقتصادی باعث تغییر جهان میشه. مثلا از دیدگاه مارکس اگه بخوایم به این فیلم نگاه کنیم، این گروه برای مسئله اقتصادی و مالی از خودشون جدا میشن و یک هویت جدید پیدا میکنن تا پول به دست بیارن و اشاره داره به جهان مدرن و آدم‌ها که هویتشون تجاری شده. یا خانواده‌ها با اینکه میدونن این آدم‌ها همون عزیز از دست رفته نیستن، این دروغ رو میپذیرن که باز اشاره به نقش ایدئولوژی و رسانه‌ها در پذیرش جامعه داره. شاید اگه بخوایم خیلی دقیق بشیم، مارکس معتقد بود شرایط سیاسی و اجتماعی بر روی درونیات انسان تأثیر میذاره و نه شرایط درونی انسان‌ها بر جامعه بیرونی. موضوع و فلسفه مهمی که اصلی ترین قصه همه فیلم‌های یورگوس لانتیموسه. جامعه‌ای که انسان‌ها رو به این سمت کشونده که از خود واقعیشون دور بشن، یا تضاد درونی که باعث رشد انسان‌ها میشه. در پایان باز فیلم هم می‌بینیم که پرستار به دنبال پذیرفتن هویت جدید سرگردان شده، از طرفی رقاص باله با رشد درونی به صلح و آرامش رسیده. اصلا شاید سوال اصلی این فیلم همینه: فلسفه هگل درسته یا فلسفه مارکس؟ به نظر میرسه لانتیموس فیلم به فیلم داره درباره همین سوال جلو میره. در ویدیوهای بعدی و فیلمهای بعدی لانتیموس به وضوح به فلسفه هگل و مارکس اشاره میکنیم و میبینیم لانتیموس چه پاسخی به این سوال میده. هگل معتقد بود قبل از اینکه انسان مدرن به وجود بیاد، یک امر کلی و یک امر جزئی طبیعت انسان رو در تعادل نگه داشته بود، تا اینکه انسان به خودش به عنوان یک فرد هویت بخشید و یک رکن به اون دوتا رکن اصلی اضافه شد، یعنی امر فردی. حالا امر فردی در کنار امر کلی و امر جزئی باعث به هم ریختن تعادلی شد که همه فلسفه هگل و همه داستان‌هایی که تعریف کردیم از اونجا میاد. فیلم‌های لانتیموس هم داره به همین موضوع اشاره میکنه، به اینکه بالاخره بین رابطه‌ای که بین فرد و جامعه به وجود میاد اصالت با کدوم مهمه، کدوم امر مهمتریه. ممنون. شما در حال تماشای سفر کارگردانی یورگوس لانتیموس هستید. سفری که از اولین فیلم تا آخرین فیلم همراه این فیلمساز میشیم تا ببینیم جهانی که خلق میکنه چه شکل و شمایل و عمق و مفهومی داره.